کاش فرازم میتونست بامون بیاش. دستشو بگیر با خودت ببرش. من به پای فراز پیر شدم. نظرم اگه خدا بخواد بچه دار بشیم دیگه این کاراش کلا تموم میشه آسوده خانم. اینا مثلا نمیشه حرف زد. من بهش گفتم تو این سن بچه دار بشی مشکل. چطوره؟ خوبه. اینو بگی. ببینم مصطفی چطوره؟ روز به روز بهتر میشه. ملاقاتی چطور؟ فقط اعضای خانواده‌اش میتونن ببیننش. غیر از اونم اگه کسی بره اول از من اجازه. چرا اینقدر تو دربارش میپرسی؟ چیه که افتاده به جونت؟ من میخوام جدا بشیم.